वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा چی شده؟ حالتون خوبه؟ شما اون کمکم کن. چه اتفاقی افتاده؟ اون 2 نفر دنبالمن. منو نجات بده. کیا دنبالتن؟ هیچ کس. کجا دارین؟ یعنی این وقت شب کجا دارین میرین؟ من میرسونمتون، با من بیاین. لطفاً بهم اعتماد کنین. سوار شید. اگه ناراحت نمیشین میتونین بهم بگین چی شده؟ یعنی کیا دنبالتونه؟ گفتم که هیچ کس. باشه. پس بگین کجا برسونمتون؟ نمیدونم. نمیدونین خونتون کجاست؟ خونه من اینجا نیست. متوجه نشدم. منو همینجا پیاده کن. اینجا پرنده پر نمیزنه. بهم بگین شاید بتونم کمکتون کنم. هیچ کس نمیتونه کمکم کنه. خوبه. من شما رو میبرم کلانتری، شاید اونجا بتونن بهتون. نه من نمیخوام کلانتری برم. ببین اگه میخوای کمکم کنی امشب منو یه جایی ببر که بتونم بمونم. فردا خودم یه کاریش میکنم. تو منو کجا آوردی؟ خونه منی. این خونه بزرگ مال توه؟ همینجوری که نمیخواین وایسین حرف بزنین لطفاً بشینین. علی کجا بودی؟ ساعتو دیدی؟ من این دختر کی؟ ایشون دوستم. دوست؟ و این وقت شب؟ آره شبم اینجا میمونه. بیاین من اتاق مهمونو بهتون نشون بدم. مامان دارم میبینم. چرا اونجا وایستادین؟ بیاین داخل. اینجا در واقع اتاق مهمانی. من که
نمیتونم اینجا بمونم. چرا نمیتونی؟ منظورم اینه که من حتی نمیشناسمت. خب که چی؟ اسمم محمد علیه. اینجا خونمونه. فارغ التحصیل دانشگاهم و هنوزم مجردم. فکر کنم برای الان کافی باشه. اگه چیز دیگه ای میخواین بدونین بگین. ببین کاملا راحت بشین و راحت بخوابین. فردا میبینمتون. کجا اومدم؟ الان چی کار کنم؟ اون ویکی که دروغگو از آب در اومد الان چی جوری بازیگر شم؟ من که اینجا کسی رو نمیشناسم. این علی نمیدونم چقدر راست میگه و چقدر دروغ. آخه کسی یه غریبه رو اینجوری میاره خونش؟ یا خیلی زرنگه یا خیلی احمق. حالا هرچی، این تخت خیلی نرمه. وای چقدر خوابم میاد، چقدرم قشنگه، درست همونی که رویاشو داشتم. داری چی کار میکنی؟ چی کار کردی تو؟ دختری یه نادون احمق. ادب سرت نمیشه نه؟ داری چی کار میکنی واسه خودت؟ من عمه چرا اینجوری حرف میزنی؟ اون مهمونمونه. مهمون؟ من اینجور مهمونای ناخونده رو خوب میشناسم. از کجا اینو آوردی شلی؟ این چه طرز رفتار عمه جان؟ چرا ناراحتش کردی؟ تو به فکر ناراحتی اون دختر هستی؟ ولی اینکه من ناراحت شدم اصلا خیالتم نیست نه؟ ناره مامانت نیستم، عمتم مگه نه؟
این لحن با هم حرف میزنی؟ به خاطر یه دختر غریبه که حتی نمیدونیم کیه، از کجا اومده. بهتون که گفتم اون دوست منه. به من دروغ نگو. سر و وضعشو نمیبینی؟ اون به هیچ وجه به دوست علی کاظمی نمیخوره. از یه خانواده پایین شهریه. اینجور دخترها رو حتی خدمتکارم نمیگیریم. حرفاتون تموم شد؟ یا بازم مونده؟ علی بگو تو چیت شده آخه؟ تو هیچ وقت با هم اینجوری حرف نمیزدی. به خاطر یه دختر غریبه داری اینجوری با هم حرف میزنی؟ من هرچی میگم به خاطر خوبی خودت میگم و تو منو اشتباه درک میکنی. متاسفم که ناراحتتون کردم. از این به بعد یادم میده الان مسئولیت این دختر با منی. نمیتونم تنهاش بذارم. تا وقتی که براش جایی پیدا نکنم اون مهمون ماست و باید مراقبش باشی. بیچاره نتونست چیزی بخوره، واسش غذا میبرم. داری کجا میری؟ حالت هم که خوب نیست. دارم میرم شورا. میخوان تصمیم بگیرن. تو چرا عبدالقادر رو راضی نکردی که بهش بگی که اصلا تقصیر ما نیست؟ باید التماسش میکردی. چی بهش میگفتم آخه؟ اون که به حرف من گوش نمیده خانم. اما اگه شورا بر علیمون تصمیم گرفت چی؟ خدایا، خداوندا کمکمون کن لطفا. ای خدا کمکمون کن ای خدا. کیه؟ منم علی. چی کار داری؟ در رو باز کنین تا بگم. صبح بخیر. اینم یه صبحونه ویژه برای مهمون خوبه. بفهم. یادم رفت اسمتون رو بپرسم. مینا. مینا اسم فوق‌العاده قشنگیه. چرا اینقدر زحمت کشیدی؟ نه، این چه حرفیه میزنین؟ شما مهمون من هستین و این وظیفه منه. میدونم دارین به چی فکر میکنین، اما من از اتفاق دیشب خیلی شرمنده‌ام. دیشبم براتون شام آورده بودم ولی فکر کنم خواب بودین و متوجه نشدین. الان صبحونتون رو بخورین تا سرد نشده. من صبحونه نمیخورم. چرا؟ من که گفتم با همه حرف میزنم، پس دیگه جای نگرانی نیست. نیازی نیست شما کاری کنی چون میخوام از اینجا برم. اما شما که گفتین هیچکی رو اینجا ندارین. آره، اما من نمیخوام اینجا بمونم. تو من اونجایی ببر که زنای کارگر اونجا میمونن و چی میگن به اون این چیزه؟ چی میگن؟ زنای کارگر؟ اوه، منظورت خوابگاه زنان شاغله؟ آره همون. اما اینجا بودن چه مشکلی داره؟ تو چرا نمیفهمی چی میگم؟ اول اینکه تا کی اینجا بمونم، ثانیاً من به این شهر واسه یه هدفی اومدم. هر ثانیه‌ای که میگذره برام ارزشمنده.
مولوی صاحب، در این منطقه ما وقتی همچین اتفاقاتی بیفته چطوری خیالمون راحت باشه؟ همه میدونیم که مولوی عبدالمجید به عبدالقادر بدهکاره و در عوضش بهش قول ازدواج دخترشو داده. اما حال که دخترش فرار کرده و عبدالمجید نمیتونه بدهیشو به عبدالقادر بده، پس شورا تصمیم میگیره که همه اموال و زمینهاشو به عبدالقادر واگذار کنه و از همین لحظه باید این منطقه رو ترک کنه. نه خواهش میکنم، تو رو خدا بهم رحم کنی. من کجا برم آخه؟ کجا برم؟ هدف؟ چه هدفی؟ چرا باید بگم؟ باشه نگیم، ولی صبحونه رو حتما بخوریم. صبر کن، منظوری نداشتم. به خاطر ویکی اعتماد ندارم. چی؟ متوجه نشدم. هیچی. تو کدوم تهیه کننده رو میشناسی؟ تهیه کننده چی؟ راجع به چی حرف میزنی؟ تهیه کننده فیلم دیگه، باهوش. از اولشم میدونستم تو رو چه به این کار آخه. اگه شما نگین من از کجا باید بدونم؟ اگه بدونم شاید بتونم کاری بکنم. چه رویاهایی داشتم، همش تموم شد. فکر میکردم بازیگر بزرگی میشم، ولی اون آوازی منو بازی داد. کی بازیتون داد؟ گفتنش به تو چه فایده ای داره؟ تو فقط منو ببر به اون خوابگاه. فعلا تقدیر من اونجاست. نگران نباشی، من هستم. چطور نباشم؟ اون همه ظالمه تو یادت رفت؟ واسه یه بشقاب برنج منو بی‌آبرو کرد. من دیگه اینجا نمیمونم. خیلی خوب باشه، من میبرمتون، ولی باید الان صبحونتون رو بخورین و بعدش هم حاضرشین باشه؟ اما من که لباس ندارم. این همه غذا بخور مینا، معلوم نیست که همچین غذایی گیرت بیاد. اکرم صبحونه رو آماده کردی؟ بله خانم، آماده است. خب علی بیدار شده؟ بله خانم، بیدار شدن. خوبه، پس صداش بزن واسه صبحونه. خب خانم ایشون صبحونه درست کردن و واسه مهمون بردن تو اتاقشون. خوبه، میتونی بری. چشم خانم. عجبا، تا این حد؟ این دختره کیه؟ چرا از علی نمیپرسین؟ پرسیدم، ولی گفت دوستمه. فقط دوست؟ کدوم دوست؟ قبلا که نبود. تیپش رو دیدین؟ نمیدونم از کجا اومده. بهت دروغ میگه. میدونم. بازم که ساکتین. یه چیز رو متوجه شدین؟ لهجه‌اش خیلی عجیب بود. تو که میگفتی علی بی خبر از من کاری نمیکنه. الان دیدین؟ بدون اجازتون اون دختر اینجاست. من بهتون رک میگم، آلارم خطر زده شده.
کمکمون کن ای خدا، کمکمون کن، کمکمون کن. دایی جان چی شد؟ چی شده؟ یه چیزی بگو. چی شده؟ یه چیزی بگو. با تو هم یه چیزی بگو. دایی جان یه چیزی بگو. شورا چه تصمیمی گرفت؟ همه اموالمونو، این خونه رو، همه رو به عبدالقادر دادم. ما باید از اینجا جمع کنیم و بریم. کجا بری؟ کجا بری؟ این خونمونه. ما 2 وعده غذا بیشتر نداریم بخوریم. الان کجا بریم؟ هر جایی الا اینجا. الان دیگه هیچی نداریم. چیکار کنم ای خدا؟ باشین جمع کنیم. قبل از جمعه باید تخلیه کنیم. باشین. بدبخت شدیم رفت. بیا حسنا، چطوری؟ بشین. داداش میدونی که من چرا اومدم اینجا؟ شما همیشه منو مثل خواهرتون دوست داشتین. الان این خواهرتون ازتون یه خواهش داره. خواهش میکنم دایی جونو ببخشین. همه چی ازمون نگیرین. ما کجا بریم؟ من نمیتونم این تصمیمو بگیرم. شورا هرچی گفت باید قبولش کنیم. داداش تو خیلی نفوذ داری. با یه حرف تصمیم شورا عوض میشه. هیچ کاری نمیتونم بکنم. با آبرویی که از من رفته نه. اگه بخوامم نمیتونم ببخشم. ولی داییم که مقصر نیست. چرا مقصر نیست؟ مقصر اتفاقا. اون پدرشه. مینا امانت من دست اون بود که گذاشت بره. همین که زنده‌تون گذاشتم برین 2 لقمه بخورین خدا رو شکر بکنین. از این بیشتر دیگه هیچ کاری نمیتونم براتون بکنم. داداش لطفاً. انی عمه کجاست؟ خیلی منتظرت موند ولی رفت. کجا؟ تو شاید خیلی مشغول باشی. اما گفت که بهت بگم امروز با کارگردانا جلسه داری. آره میدونم، اما قرار بود با هم بریم. قرار بود بریم. اونجوری که تو بهش بی احترامی کردی تمام شب داشت گریه میکرد. فقط واسه این که تو رو پسرش میدونه به این معنی نیست که تو هم مادرت بدونیش. بریم. मेरे दिल ने कहा अजनबी बन गया तू, किस्मत का मैं मारा, जिंदगी है कठिन मेरी धड़कनों ने तुझको ही पुकारा। मौला मौला मेरे, हाँ मेरे
مواظب باش. اینجا باید پاتو ببین اینجوری بزن پاتو بزن. بیا نترس، هیچی نمیشه. بیا دست بزن. یواش نترس. 1 2 3 بریم. آفرین همینه. خب این یه روش راحت برای بالا رفتن. همینطور که وایستادیم راحت میریم بالا. منو کجا آوردی؟ خب اینجا یه مرکز خرید بزرگ. مرکز خرید توش همه چی هست، خوراکی، لباس، مسائل بازی، خلاصه هر چی که دلت بخواد. بازار شماست؟ آره بازارمونه اینجا. اینقدر بزرگ؟ اما من که گفتم. آره میدونم دنبال تهیه کننده ای، اما قبلش میخوام تو رو با یکی آشنا کنم. با کی؟ بعدن میفهم. اول باید یه لباس خوب برات بگیریم. لباس برای من؟ آره برای شخصشون. اما من که پول ندارم. مهم نیست. راستشو بخوای من یکم پول پیشم هست. بریم. آره بریم اونجا. بیا بریم اونجا. لباس اینجا خوشم نیومد. باشه پس بریم. آره خدایی دیگه این خوبه. بگیریمش؟ آره دیگه برو اینو بپوش. اما این خیلی گرونه. اصلا مهم نیست، من هستم. چرا مهم نیست؟ الان که پول ندارم. وقتی پول در آوردم باید بهت پس بدم. هر چی تو بگی باشه. فقط برو اینو بپوش باشه؟ اینجا؟ اتاق پروف کجاست؟ اونجا. اینجا نه. میشه راهنماییش کنی؟ از اون طرف لطفا. ببین اصلا نگران نباش. الان میری اونجا لباس تمیز. خیلی خوبه. عالی بود. از همگیتون ممنونم. فوق‌العاده بود و به همتون تبریک میگم. تیمتون امروز گل کاشت و خیلی موفق بود. خیلی ممنونم از آقای مدیر. ممنونم خانم. خواهش میکنم. خیلی خوب پیش رفتیم. به نظر من که برنامه ریزیش خیلی خوب پیش میره و تاریخش هم مشخص میشه. پس خوبه. با توجه به برنامه ریزی امروزمون به نظرم تو فیلم بعدی رافع نقش پسر فیلم و عریبا نقش دختر فیلم رو بازی میکنه برامون. خیلی ممنونم خانم. خیلی خوشحالم از اینکه یه بار دیگه بهم فرصت دادین. من ناامیدتون نمی‌کنم. آفرین. آقای کارگردان میخواین چیزی بگین؟ خانم ایشون تو فیلم آخرم خیلی خوب بودن. به نظرم تصمیم درستیه.
عالیه. خیلی خوب، امروز خیلی خوب بود و برنامه هامون خیلی عالی پیش رفتش. خانم امروز آقای علی خیلی دیر نکردن؟ قبلا سابقه نداشت انقدر دیر کنن. باید مسائل خیلی مهمی رو بهشون بگم، موضوعات بازیگرا و یه سری چیزای دیگه. شما اینجا بشین، من الان میام. اما تو کجا میری؟ راستش من یه جلسه مهم دارم. اگه به چیزی نیاز داشتی میتونی در اون مورد با صباح صحبت بکنی، اون برات انجام میده. اما اگه نیومدی چی؟ چرا نیام؟ من همینجا. لطفا نگران نباشین باشه؟ صباح ازش پذیرایی کن، اون مهمون منه. راستی خانم کجاست؟ ایشون تو جلسن و خیلی وقته که منتظر شمان. خوبه، براشون لطفا چای بیار. باشه. خب چی براتون بیارم؟ یعنی چی؟ یعنی چایی یا کافی؟ آها، چایی میخوام، اونم با کره. چیه؟ چیزی شده؟ هیچی، همینطوری. شما بفرمایید. اشکالی نداره. تصمیمات اساسی و مهم رو گرفتیم دوستان و همه چی قطعی و نهایی شد. خواهش میکنم لطفا بشینید. علی کجایی؟ امروز خیلی دیر کردی. میدونستی که امروز جلسه مهمیه و تصمیمای مهمی میگیریم. خیلی معذرت میخوام، یه کار مهم داشتم. در هر صورت ما خیلی چیزا رو نهایی کردیم و نظر به اونا رافع نقش اول پسر و عریبا نقش اول دختر رو قراره بازی بکنه برامون. نظر من این نیست. در این مورد هنوز شک دارم. علی، ما همه یه تیم در موردش صحبت کردیم و تصمیم گرفتیم. در واقع دلیل مخالفت چیه اون وقت؟ باید باهاتون تنها صحبت بکنم. البته اگه دوستان ناراحت نمیشن چند دقیقه ما رو تنها بزن. حتما قربان. ممنون. این دخترم بنده ی کتابا شده. چند بار بهش گفتم کمک دست من باشه اما نه. این درس هم که اصلا تمومی نداره. کیه؟ رابعه مگه نمیشنوی در میزنن؟ برو در رو باز کن. رابعه این دختر کجاست؟ رابعه مامان داشتم اتاقو تمیز میکردم. خوبه برو اتاقتو تمیز کن. خودم باز میکنم. اومدم. ای بابا 6 ماهه به دنیا اومده. الان باز میکنم، درو نشکن. کیه؟ سلام زن داداش. بیاین تو. خیر باشه. شایسته چی شده؟ زن داداش. آروم باش ببینم چی شده. سلام شمیم خانم. سلام عزیزم. شوهر کنم. چی شده؟ سلام داداش. علیکم السلام. آبجی چه اتفاقی افتاده؟ چرا ناراحتی؟ داداش ما
آبجی کاش از قبل بهم خبر میدادین، خودم میومدم ایستگاه دنبالتون. چرا خودتون؟ دخترم چرا گریه میکنی؟ بیاین داخل. بیاین تو دخترم. بیا خواهر جون. بده من شوهر خواهم. بسم الله. خیلی سنگینه. چی توشه؟ بفرما. نونخور کم داشتیم، اینا هم اضافه شدن. اومدن اینا اینجا بی دلیل نیست، حتما یه چیزی شده. خدا رحم کنه. شمیم اومدم. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल